اگه آقامون نیومد نذاریم دلا بمیره، انتظار مهدی امروز همه حرف قدیره. اگه روشو نمیبینی گلی از باغ نمیچینی، بیا لااقل بریم تا سر راهش بنشینی. بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی. شب قدر اومده اما شب قدر به سر نیومد، چرا چشم من نباره ماهم از سفر نیومد. چشمو میبندم و توی بین الحرمینه ذکر کربلا هم امشب یا لسارات حسینه. بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی، بیا مهدی.